بچه میخوام بریم اردو. سلام به شماها. آخ جون، بیا وسایلمون رو جمع بکنیم. چی لازم داریم؟ میتونیم با لوازم بهداشتی شروع کنیم، مثل کمیون دو، صابون، شامپو، شونه و هر وسایل شخصی دیگه که نیاز داریم. حالا پوشاک یعنی لباسمون رو جمع میکنیم هرچی که مناسب باشه برای هوا و فصل. فراموش نشه توی فضای باز یا چادر گرما یا سرما رو بیشتر احساس میکنیم. نوبت اسباب بازیه. چه خوب، اسباب بازیایی که نیاز دارین جمع کنین بیارین. نگفتین توی فضای باز تو چی میخواین بخوابین؟ چادر. تو چادرمون باید چیزایی پهن کنیم که روش بخوابیم. اونا چی بوده؟ خشک بادی یا پنبه‌ای؟ بالش، کیسه خواب. بزرگترها مواد غذایی تهیه میکنن برای صبحانه، نهار و شام، همراه یک کولر، یخ و منقل و اسباب لازم برای پیکنیک و شستشو. به داری چه کار میکنی امین بمین؟ میخوای آتیش درست کنی؟ چه شکلی آتیش درست میکنه؟ من نشون بده. بگو از چی استفاده کردی؟ هیزم یا چوب خشک؟ برگ خشک. خیلی عالیه. میبینم آتیش تو شکل مستطیل درست کردی، یعنی 4 گوشه داره، 2 سمتش بلندتره، 2 سمتش هم کوتاه‌تره. آتیشمون رو میتونیم شکل‌های دیگه هم درست کنیم، مثل مثلث یا 3 گوش. 3 تا نقطه تیز داره یا دایره که کاملا گرده. خب قبل از اینکه آتیشمون رو تو محیط باز درست بکنیم، دور و برمون رو اسکن میکنیم که مطمئن بشیم بی خطره. که آتیشمون رو راه بندازیم 3 چیز احتیاج داریم. اولیش رو که گفتیم چی بود؟ چوب یا هیزم. دومین چیز یه عنصریه که تو هوا پیدا میشه، بی بوه، بی رنگ و بی مزه. همه موجودای زنده اونو احتیاج دارن که نفس بکشن، مثل ما انسان ها. اگه گفتین چیه؟ اکسیژن. آفرین. سومین چیزی که نیاز داریم کبریت یا فندک که آتیشمون رو روشن بکنیم. البته اگه میخوایم آتیشمون روشن بمونه، مرحله‌های دیگه هم داره که از بزرگترها میتونیم بپرسیم. به چه رنگی، چه حرارتی، چه گرمایی. ولی بچه‌ها همیشه ازش فاصله بگیریم. آتیش بسیار بسیار خطرناکه. حالا آتیش رو چه شکلی خاموش کنیم؟ درسته، با آب، شن یا خاک میریزیم روش، دود میکنه میره بالا. بچه ها آماده این؟ میخواییم بریم اردو اردو اردو، چادر میزنیم خوش بگذره. به چه جای باصفایی. چادرامون رو زدیم، دوشک و ملافه‌مونم پهن کردیم قبل از اینکه هوا تاریک بشه. حالا بیا با هم بریم تو طبیعت قدم بزنیم. میتونین حدس بزنین چه فصلیه اینجا؟ میبینیم بعضی از این بوته ها رنگشون قهوه‌ای، هنوز خشکن. بیشتر بوته هم رنگشون سبز جوونه زدن. زمستونه؟ نه، فصل بهاره. خانم داری کجا تون میدوی؟ ماسه؟ نکنه اینجا دریاچه. واو چه دریاچه‌ای، چه موجی. چی پیدا کردین؟ واو ماهی. خب این همه فعالیت کردیم گرسنمون شد. به دوستان عزیز، چه آتیشی دارین راه میندازین. عجب تکنیکی. حالا بیاین با یه بازی مرحله باربیکیو یاد بگیریم. صبر کنین، خودتون میتونین باربیکیو انجام بدین؟ نه چون سیخ و منقل داغ میشه، مثل آتیش خطرناکه. کمک بزرگتر احتیاج دارین. خب آماده این؟ اول از همه چی لازم داریم برای باربیکیو؟ سطل یا یه منقل؟ منقل. حالا تو منقلمون چی میریزیم؟ زغال یا سنگ؟ زغال. روی زغالمون با چی بریزیم؟ روزنامه یا نفت؟ دوتاش میشه. حالا که این زغالا رو روشن بکنیم چی استفاده میکنیم؟ کبریت یا فندک؟ هر کدومش میشه. که زغالامون قشنگ داغ بشه، رنگشون قرمز بشه، یه وسیله احتیاج داریم بادش بزنیم. اسمش چی بود؟ پشه کش یا باد بزن؟ باد بزن.
حالا گوشت و سبزیجاتی که داریم میذاریم قد سیخامونو میچینیم بالای منقل، با حوصله بادش میزنیم، جهت سیخا هم عوض میکنیم با کمک انبر چون سیخا داغن. آفرین، خیلی خوب بود. دستمونو بشوریم، غذامون آماده است. یامی. خوش میگذره؟ واو، چی داریم اینجا؟ معدن طلا؟ میخوایم برسیم به آب. چه قشنگ با هم بازی میکنین. آفرین. خداحافظ بچه ها. لایک و سابسکرایب. صبح بخیر. برنامه‌تون چیه امروز؟ میتونیم با تو بازی بکنیم و با اسباب بازی. And no watching cartoons. چه خوب. مثل که همه مشغولن. املت درست میکنیم. کجا رو درست میکنیم که پوستش در بیاریم. بعد پیاز اضافه میکنیم. من پیاز کوچیک میکنم. عالیه. شما با چی مشغولی؟ در نظارت مسئول کیفیت quality control. بی شوخی هممون خیلی زحمت کشیدیم. خیلی خوش گذشت. عجب املتی شد. به به. راستی چرا قوه، اسپری ضد حشره و کرم ضد آفتابم مفیدشه. بهتر که لیست بنویسیم.